امروز جمعه است 15 مارس و من طاهری سفر در برنامه خبری شما را همراهی میکنم. نخست سرخط چند خبری مهم. حمله به مسجد و قتل 49 نفر زیلندی نو را تکان داد. مقامات گفتند مسئولان حمله تروریستی را دستگیر کردند. مقامات تاجیکستان و قرقیزستان جنجال و خونریزی در مرز را بررسی کردند و گفتند گناهکاران را جزا می‌دهند. من خودم شخصا با معاون نخست وزیر تاجیکستان گپ زدم. ما یک کمیسیه مشترک تأسیس می‌دهیم و تمام مسئله ها را بررسی می‌کنیم. در سوریه جنگجویان داعش دسته دسته بر رزمندگان کرد تسلیم می‌شوند. بعضیشان از کشورهای آسیای مرکزی هستند. تفصیلی خبرها. در نتیجه حمله ها به دو مسجد در زیلندی نو 49 نفر کشته شدند و 20 تن دیگر جراحت برداشتند. حمله ها در روز جمعه در مسجدهای شهری کریستچرچ رخ داد و نخست وزیر زیلندی نو آنها را عمل تروریستی نامید. در تیراندازی در داخل مسجد نور 30 نفر و در حمله به مسجد در محله لینوود 10 تن کشته شدند. به قول جسیندا اردن نخست وزیر زیلندی نو در رابطه با این حمله 4 نفر که اندیشه‌های افراطی دارند بازداشت شدند، هرچند آنها در فهرست افراد زیر نظارت قرار نداشتند. یک مردی که در مسجد نور بوده است به مطبوعات گفته است حمله‌آور مردی سفید پوستی زردمو بود و کلاه و جوشن تیرناگذار داشت. او وقتی عبادت مردم به مسجد در آمده به سوی آنها تیر انداخته است. در این حمله یک شهروند افغانستان کشته و 3 نفر دیگرشان زخمی شدند. بعد از جنجال و مناقشت در مرز، مقامات قرقیزستان ساکنان روستاهای مرزی آقسای و کوکتاش را به مرکز شهر بادکند کوچانیدند. با گفته مقامات قرقیز هدف از این کار به اعتدال آوردن وضع و راه ندادن به تکرار نزاع است. در همین روز روزی 15 مارس مقامات تاجیکستان و قرقیزستان به سازش رسیدند که گناهکاران نزاع جزا بگیرند. وزارت امور داخلی قرقیزستان روزی 15 مارس گفت هیئت‌ها در دهه آقسای ولایت بادکند ملاقات داشتند و رمضان رحیمزاده و قشقر جونشلیف وزیران امور داخلی دو کشور در هیئت‌ها هم حضور داشتند. مناقشه روزهای 13 و 14 مارس میان ساکنان اسفره و بادکند با مرگ 2 نفر انجامید. مناقشه چرا و چگونه شروع شد؟ مومن احمدی گزارش می‌دهد. روزی 14 مارس و سرباز قرقیز با اتومات کلاشنیکوف در مرز با تاجیکستان کمین گرفته است. در نزدیکی گروهی از تاجیکان و قرقیزها به سوی هم سنگ می‌اندازند. جنگ و کشمکش‌ها با مرگ انجامید. تاجیکستان گفت 2 شهروندش کشته شده است. در قرقیزستان 2 نفر جراحت برداشتند. جنجال چنین آغاز شده است. عکس‌های سنگ‌اندازی در روز 13 مارس را کاربران شبکه‌های اجتماعی از قرقیزستان نشر کردند. در همین روز ویدیوها با عین صحنه‌ها از کاربران از تاجیکستان آمد. مناقشه با تیراندازی پیچید. در این ویدیو یک مردی مجروح تاجیک را با پای زخمی به شفاخانه میبرند. بعد سقوط شوروی در سال 1991 دو طرف قسمی زیادی مرز را تعیین و علامت گذاری کردن نتوانستند. چون این نزاعات در گذشته هم بود. مناقشه اخیر بعد آن سر زد که قرقیزستان ساختمان راه را در جای شروع کرد که به گفته تاجیکستان از قلمروی آن میگذرد. جنیش رزاقوف معاون نخست وزیر قرقیزستان روزی 14 مارس برای آرام کردن اوضاع اینجا آمد. من خودم شخصا با معاون نخست وزیر تاجیکستان گپ زدم. ما یک کمیسیه مشترک تأسیس می‌دهیم و تمام مسئله ها را بررسی می‌کنیم. ما با مقامات انتظامی محل و نمایندگان حکومت گفتگو داشتیم. دیگر مسئله ها را هم بررسی می‌کنیم. رئیس جمهوران تاجیکستان و قرقیزستان هم صحبت کرده و وعده دادند که اوضاع را آرام می‌کنند. اما زمانی سفر رزاقوف هم صدای تیراندازی به گوش می‌رسید و خبر مرگ یک شهروند تاجیکستان و مجروح شدن یک قرقیز آمد. راه‌های زیادی را بستند. رادیو آزادی نتوانست از طرف تاجیکستان به مرز رسد. مقامات کشور گفتند وضع پیچیده می‌ماند. مناقشه در مرز تاجیکستان و قرقیزستان تاریخ طولانی دارد، اما جنگ و کشمکش و دعوا در این مرز بعد از سقوط شوروی زیادتر شد. همدیگر نافهمی و مناقشه از کجا ریشه میگیرد؟ پاسخ این سوال در گزارش است که همکاران ما از تلویزیون نستایش وریما آماده کردند.
مناقشه ها در مرز از سالهای 20 عصر گذشته ریشه میگیرد. آن زمان حکومت شوروی به تقسیم وادی فرغانه شروع کرده این وادی سیر اهالی و گوناگون ملت را به جمهوری های علاهیده تبدیل داد. چون این تقسیم فرهنگی و قومی و اقتصادی سبب تظاهرات زیادی مردم شد. تقسیم سرحدها از سال 1924 آغاز شد و سال 1929 خاتمه یافت. برای تقسیم قلمروها بلشویک‌ها کمیته مخصوص تأسیس دادند که آمار قدیمی و نامکمل روسیه امپراتوری از سال 1917 را به اینابت گرفت و همین گونه برای مناقشه‌های قومی در فرغانه زمینه گذاشت. اختلاف‌های نظر درباره مناطق بحثی در مرز سوغد و بادکن را خریطه‌های سال‌های گوناگون عمیق‌تر کردند. دوشنبه و بشکک برای حل مسائل مرزی به خریطه‌های سال‌های 30 و 50 عصر 20 تکیه می‌کنند. در خریطه اول واروخ به قلمرو تاجیکستان وصل است. در خریطه سال 1956 مثل جزیره قلمرو یا انکلاو در داخل قرقیزستان نقش یافته است. نخستین مناقشه قومی در اینجا سال 1974 رسما ثبت شده است. در آن سال مقامات محلی وضع فوق‌العاده اعلان کردند و برای رفع جنجال درباره زمین کمیته مخصوص تأسیس دادند. مناقشه دوم تابستان سال 1989 برخاست و بار اول صدای تیر هم بلند شد. حکومت قیود شبگردی اعلان کرد و نماینده از مسکو آمد. در همان سال رهبران تاجیکستان و قرقیزستان شوروی مناقشه را بررسی کردند. ملاقاتشان در بادکن نتیجه نداد و مسئله حل نشده مرز به دو کشور مستقل به میراث ماند. در آوان استقلال مناقشه بدترین در ماه ینوری سال 2014 هم صورت گرفت. در آن زمان بعد شروع بنیاد راه کوکتاش آقسای از طرف قرقیزستان بین سرحدبانان دو کشور تیراندازی صورت گرفت و بی تلفات هم نبود. بعد آن سال دو طرف تمامی کارهای ساختمانی در منطقه های بحث برانگیز را قطع کردند. اما جنجال ساکنان دو طرف برای زمین و چراگاه و آب قطع نشد و گاه گاه ادامه یافت. خوشبختانه بسیاری از آنها زود و به خونریزی انجام یافتند. بیننده ارجمند، در این فرصت برنامه شما را به تماشای بخش سوم سلسله گفتاری ریگی آمو دعوت میکنیم که چند پیش در کانال آزادی ویدیو در یوتیوب و هم صفحه رادیو آزادی.org نشر شد. اگر دوست دارید تاریخ هستید پس برنامه را حتما تماشا کنید. سوال و نظرهای خود را هم بفرستید، در برنامه‌های بعدی پاسخ میدهیم. با شدت گرفتن عملیات به ضد گروهی به نام دولت اسلامی در شرق سوریه، اعضای این سازمان افراطی دسته دسته بر رزمندگان کرد تسلیم می شوند. روز 14 مارس یک گروه بزرگ دیگری آنها سلاح‌های خود را به زمین گذاشتند و با همسر و کودکانشان خود را به دست نیروهای دموکراتی سوریه سپردند. این مرد که خود را شهروند قرقیزستان مینامد، روز 14 مارس در یکی از کناره‌های منطقه باغوز سوریه خود را به نیروهای کردی تحت پشتیبانی ایالات متحده آمریکا تسلیم نمود. به قبل نیروهای دموکراتی سوریه که نیروهای کردی بخشی از آن میباشند، تنها روز پنجشنبه 1300 جهادی و اعضای عائله‌هایشان از باغوز خارج شدند. وضع صحتی بسیاری از تسلیم شده ها ناگوار ارزیابی می شود. روز پنجشنبه عملیات در باغوز متوقف گردید. به جهادی ها امکان داده شد که سلاح را به زمین گذاشته خود را به نیروهای زیر سرپرستی ایالات متحده آمریکا تسلیم کنند. در بین تپه ها دالان خاص تشکیل شد تا سنایپرهای گروه دهشت افکن دولت اسلامی یا خود داعش نتوانند افراد تسلیم شونده را هدف قرار دهند. مناسبت آنها با ما خوب بود، ولی وضعیت دهشتبار شده است. ما در زیر زمین و داخل ماشین ها خواب می رفتیم. من از پشتم زخم برداشته بودم و نتوانستم سری وقت خارج شوم. نیروهای دموکراتی سوریه تاکید می نمایند که در 2 روز گذشته از کمش 20 حمله مرگ طلبانه جلوگیری کردند. این منبع می افزاید آخر هفته گذشته در جریان عملیات اشغال آخرین پایگاه گروه دهشت افکن دولت اسلامی کمش 112 جنگجوی کشته شد. مقامداران نظامی ایالات متحده آمریکا تخمین می کنند که یگان نفر از فرماندهان داعش در باغوز باقی نمانده است. کارشناسان حکومتی ایالات متحده آمریکا بر این باورند که پیشوای داعش ابوبکر البغدادی به احتمال زیاد در عراق پنهان است و با اشغال آخرین پایگاه داعش جنگجویان از کمینگاه‌هایشان حمله‌های چریکی راه اندازی خواهند کرد.
خب برمیگردیم به تاجیکستان. در تاجیکستان بحث پیچیده منزل و دعوا با بانک یک عائله بزرگی را از سرپناه محروم کرده است. خانه به یکی از منصبداران سابق تعلق دارد و او میگوید بیرون انداختن آنها با قرار دادگاه عادلانه نیست. برات یوسفی به خیمه رفت که 23 نفر در آن زندگی میکنند. این خانواده عبارت از 23 عضو تقریبا 10 ماه اخیر زیر خیمه صنعی ساخته‌شان در کوچه نظرشویف مرکز دوشنبه زندگی دارند. آنها از کدام گوشه دیگری کشور و پایتخت هجرت نکردند، بلکه در پشت دروازه منزل خودشان که از 16 سوتیخ عبارت است و با قرار دادگاه حبس شده است اجباراً خیمه زدند، زیرا آنها دیگر جای برای زندگی ندارند. خانواده محمود سعیدوف معاون سابق رئیس ناحیه واسه را برادر همسرش برای گرفتن قرض پنهانی از او در بانک به گرو گذاشته بود. شوهرم از این کار درکدار نبود. من فهمیدم که صداقت با همراهی نظام، یعنی که دادر خودم 5 تا خانه مرا در بانک گذاشته است. با اختیار امی جان رو فریب داده، به حال گفته بیزنس میکنیم، با خانه ها رو پدر مادر نفهمد به حالت اوله برگردانده میدهیم. بعد من این حالت کار رو فهمیدم، به خانه صداقت رفتم، با آنها جنجال کردم. گفتم که برای چی همه خانه مرا تو در بانک ماندی؟ گفت اگر من در بانک خانه شما رو که نمیماندم، من چند آدم قرضدار بودم، مرا سود میکردم. محمود چون از قضیه آگاه شد به خاطر خارج کردن منزلش از گروی بانک حتی پول قرض را برگرداند، اما علاقه سود اجراچی ها تمام جهاز و چیز و چاره منزلش را از دروازه بیرون کرده منزلش را حبس کرده بودند. ما نبودیم، ما را وعده سراغ دادن، ما رفتیم پول سپردیم، میخوایم که امروز روز پراورکا کنند. من پول سپرده بودم 700,000 تومان، نیکی برآوردن نمی چیزی مرا گرفته بودن نیست. محمود از بالای صداقت قاسمова همسر دادر زنش به دادستانی ناحیه شاه منصور مراجعت کرد. در برابر صداقت قاسمова با اتهام قلابی پرونده جنایی باز کردند. او را بازداشت و ماه فوریه دوباره آزادش کردند. اما تاکنون تفتیشات ادامه دارد و منزل محمود سعیدوف در حبس باقی مانده خانواده‌اش هم هنوز زیر خیمه زندگی دارند. ایرا باید پروکراتورا بود کند، باید سود است بره اوگالون دیده باید دیده باروی نمیره. زندگی در زیر خیمه و شرایط غیر بهداشتی از تابستان سال گذشته تا بهار امسال و سلامتی اعضای خانواده به اثر نمانده است. در هوای بیرون شستشو میکنیم، زنم با کسلی غلطی دست کرد، تمام دکتر میریم توبت کردنش نیست. از خنوکی را در کورپاچه میپیچونیم، به نوبت خوب میکنیم. شبهای دراز کودکا گریه میکنن، شیر میگن، خواب نمیکنن. خانواده محمود از منزلش که در پهلوی خیمه‌شان هست تنها حق استفاده برق را دارند و آن هم هر ماه حق استفادهش را میپردازند. اما در داخل منزلشان یک نفر حق زندگی دارد، پاسبان از خدمات پاسبانی. با آن خاطر پاسبان گذاشتند که کدام از صاحبان حقیقی منزل به داخل وارد نشود. و بیننده عزیز، رقم مخصوصی ما در وایبر و واتساپ همان در خدمت شما هست. اگر میخواهید خبر و عکس و نوار شما در برنامه خبری رادیو آزادی نشر شود پس با ما تماس بگیرید. شماره تلفن ما کد 420 724 056 681. در صورت دریافت خبر، عکس یا ویدیوی شما ما حتما با شما تماس میگیریم و جزئیات خبر را میپرسیم. یادگار فیضوف رئیس ولایت مختار کوهستان بدخشان خبرها درباره فعالیت پاسگاه نظامی چین در خاک تاجیکستان را رد کرد. فیضوف گفت تنها در مرز بدخشان دیدبانگاه مرزبانان چین وجود دارد ولی آن هم در خاک تاجیکستان نیست. ماه فوریه امسال روزنامه معتبر آمریکایی واشنگتن پست گفت که چین در تاجیکستان چند سال است یک پاسگاه نزدی مرزی دارد، هرچند دو کشور هیچگاه آن را رسما اعتراف نکردند. و برنامه امروزه ما به پایان رسید. بیننده ارجمند سپاسگزاریم که با ما بودید. یادتان نرود که خبر و گزارش های بیشتر را در وبسایت azadi.org می توانید ببینید و هم ویدیوهای ما را در کانال آزادی ویدیو در یوتیوب تماشا کنید. روزی خوبی داشته باشید.